چطوری؟ درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن انیمیشن اینساید اوت، اثری که اگه طرف همینطوریان وای جینیس پیکسار برگشت بعد 10 سال انیمیشن خوب داره میده، اگه طرف از اینطوریان که نه بازم بده فرقی نمیکنه یه سیکوئل آشغال دیگه است. به نظر من جفتشه، ولی یک سری جاها اون شدته میتونه بالا پایین بشه که اوکی اون حرفی که داری میزنی دیگه آشغالت نه واقعا. یعنی مثلا میگم 10 سال گذشته از اینساید اوت یک و خود این یه تجربه جالبی رو برای ما درست کرد، ولی از اون طرف داشتم نگاه میکردم تو 10 سال اخیر پیکسار چی داده، اینطوری بودم که از همون موقع تو چیز خوبی ندادی. حالا به جز لوکا که ندیدم هیچ کدوم از اثرایی که داده رو من دوست نداشتم. چند تا اثر قبل از اینساید اوت هم یه مقدار اینجوری بود که اینساید اوت 2 حتی نسبت به نسخه قبلی خودش هم یک سری برتری‌ها داره، ولی فعلا حرفم اون نیست. همین مسئله تو 10 سال اخیر آره واقعا به نسبت آثارهای قبلی که الان پیکسار داده اون فاز کارتونی بودن رو داره. اون هنری که پیکسار داره از طریق تصویر چطور با تو کامیونیکیشن میکنه، چطور یه سری چیزا رو بهت نشون میده، در عین حال هنر اینو داره که با تصویر یه سری چیزا رو به تو نشون بده، اون حس رو دقیق بهت برسونه، ولی خیلی دقیق باید دیالوگش رو هم به تو بگه. و حالا جالبش اینه که مثلا توی کلا 1.5 ساعت خیلی سرعت داری، یعنی خیلی سریع، اصلا بیشتر اینا رو که من بخوام بگیرم احتمالاً همین سرعت خیلی زیادشه که مخصوصا تو سری اول خیلی وحشتناک حس میشه که یک سری جاها بهش کمکم میکنه. اولش حس یوتیوبی میده، یو چطورید بچا، این ناراحته، اینه، اگه ما رو یادتون رفته و ما برگشتیم که همچین کاری بکنیم، خب زمان نگه داریم زابورد و بریم ادامه چیزها. همون سرعته باعث میشه که یک سری جاها هیومرش بیاد بالاتر، ولی در این حال وقتی یه جا کند میشه کامندینی تر شه. یعنی وقتی تو با یک پیس چی بگم برین رات توری، خیلی یوتیوب لایک توری، خیلی عجیب و غریب، نسل جدید اتنشن اسپن نداره دیگه. آلسو مثلا کسایی دارن میبینن که مثلا من 10 سال پیش دیدن و بزرگ شدن، میخوای جفت طرفو نگه داری، میخوای چیکار کنی؟ یه اثری که میچر تره ولی تاثیرگذاریش کمتره، میدونی؟ یعنی یک سری جاها نمیتونه اون تعادل رو در بیاره، یه سری جاها استراکچری تره، دیزاینی تره. یعنی اگه مثلا تو یه ذره راجع به روانشناسی بدونی، همون اول حدس میزنی که اوکی این اصلا امکان نداره که یک انسان بتونه یک هویت به خصوصی رو برای خودش شکل بده و این تغییر نکنه. نمیتونی فقط این رو داشته باشی، نمیتونی احساسا رو کنار بذاری، پس احتمالاً این اتفاقا میفته و اینا کنار هم قرار میگیرن و دقیقاً همون میشه. یعنی دقیقاً همون میشه، یعنی حتی تو یک فریم رو نمیتونی اشتباه پیش بینی کنی از بس که دقیق همونه. نه اینکه تمش عمق نداره، نه اینکه پیچیدگی نداره، کلا فیلمنامه خفنه. یعنی بعد 10 سال ما داشتیم میدیدیم، خب 10 سال پیش که ما این شعور رو نداشتیم، خب اینطوری بودیم که ویت چقدر اینساید اوت خفنه، چه فیلمنامه‌ای داره، مثلا رو چه کانسپتی دست گذاشته، عجب تمی داره، چقدر باحال میشه که هر 10 سال یه بار بیا اینساید اوت بگیریم، نه باهاش بزرگ میشیم. ولی I guess not، به خاطر اینکه اینساید اوت 3 رو امکان نداره پیکسار بالزشو داشته باشه بده، به خاطر اینکه باید حس هورنی بودن اضافه کنه. There is no fucking day. ولی کلا به نظرم این ایده باحاله که هر 10 سال یک باری که میگذره تو یه اینساید اوت بگیری و ببینی که چطور این احساسات پیچیدگی به خودشون میدن و حتی همون خشمی که سادگی رو تو خودش داره تو نسخه اول و صرفا خشم جز اون چیز دیگه ای نیست، الان میتونه نایسگای باشه، خنده میتونه گریه کنه، دیلوژنال خودش. این چیزی که میگم و یک سری مثلا اینطوریان که نه این بده، نباید اونطوری باشه، خشم فقط خشم باشه دیگه، هورمون خشم، احساس خشم فقط خشمه، جز اون مگه چه چیز دیگه ای میتونه باشه که نه؟ یعنی خود اونا میتونن به خودشون پیچیدگی بگیرن به جای اینکه یعنی خود اون احساسات میچر بشن، نمیدونم میتونن در بیارن تا اینکه هی احساسات جدید اضافه بشه. چون انگزایتی میتونی بگی همون ترس ورژن 2 دیگه، ترس از آینده است که میتونی بگی اوکی وقتی من تریلرشو میدیدم اینطوری بودم که خب انگزایتی چیز عجیب و غریبی نیست، صرفا این چند وقت اسمش بیشتر رو تصویره همون ترس دیگه، ولی خیلی خوب باهاش ور میرن و اوکی نشونش میدن. حواسم به اینا هستش که موقع فوتیج عجیب و غریبی اومد اونجا که چیزه حتما اشاره کنم، اگه مثلا یه موقع پیتروناشو نشون بدم به شما بگم که دونیت کنید، اسم شما اونجا میاد رو صفحه که از حامیان ویدیو هست. fucking hell dude. طبق معمول مثل همیشه من یه سری چیزا یادداشت کردم و باید بر پایه و اساس اونا الان میرفتم جلو، ولی به خاطر که همین الان داشتم اون چک نفسر رو یکم ترتمیز سر میکردم یه سریش تو ذهنم رو پشت سر هم گفتم و الان ناراحتم به خاطر اینکه همین الان نمیدونم کدوم بخش رو دقیق میخواستم گفتم یا نه.
سر همین ممکنه همین الان یک سری حرفا رو تکرار کنم، ولی در نهایت با ویدیو طولانی طرف نیستیم. امیدوارم هر موقع اینو میگم با یک ویدیو 1 ساعته طرفیم. آیا این اثر یک متافور عجیب و غریبه، مثلا یک اثر 10 از 10؟ نه، ولی نکته اینه لحظه ای نبود که اینو بهش فکر نکنم که ایول، همونطور که من بچگی مثلا خوشحالم با چه انیمیشن هایی بزرگ شدم، بچهای الانم میتونن همچین انیمیشن هایی رو ببینن که بعضی موقع این اثر واسه بچه چیه، واسه آدم 40 ساله پیچیدگی داره، یه برداشتی میکنه، یه چیزی رو توش زنده میکنه، یا اصلا به یه چیزایی فکر میکنه که کل طول زندگیش نکرده. پس برای همینه که میگم یک سری جاها میکسه، به نسبت اینکه شما خودتون تو چه دسته‌بندی قرار بگیرید اثر بیشتر از شما فاصله میگیره یا بیشتر به شما نزدیک میشه که ببین چقدر من اثر خوبیم، ببین چقدر من پیچیدم، کامپلکسم، یا چقدر سطحیم، چقدر مثلا سطحیم نیستا. میگم من اوکی، یعنی اون لحظه که داشتیم می‌دیدیم خوش گذشت، مخصوصا که میگم سرعتی که داشت دوست ندارم ازش تعریف کنم، ولی باعث میشد هیومرش یه جا بیشتر خفن‌تر یا باحال‌تر یا بامزه‌تر، خفن که بامزه‌تر به نظر بیاد. ولی خب گفتم دیگه در نهایت به خاطر اینکه یهو سرعت کم میکنه خیلی اجباریه، یعنی قشنگ داره مستقیم انگار بهت میگه با پیسینگش، با سرعتش داره به تو میگه که اینجا باید گریه کنی، اینجا باید بخندی، اینجا داره یه اتفاق مهم میفته، که برعکس تاثیر اون موقع گرفته میشد. و پیام فیلم چیه؟ آیدنتیتی خودت رو پیدا کن یا be true to yourself. این حداقل یکی از نکات مثبتیه که میتونم راجع به انیمیشن صحبت کنم. اون سنس آف سلفی که داره، من چیم، هویت من چیه، چطور میتونم با هویت خودم بازی کنم یا نگهش دارم. اولش با یه تروپ ساده شروع میشه ولی اون پیچیدگی رو بهش میده اونطور که باید میشه، که در نهایت همه این چیزا کنار همون هویت تو رو میسازه و اون هویت دچار تغییر میشه و اصلا نمیشه یک چیز بمونه، یا اون تصورت که من آدم خوبیم همون میمونه. اون مثلا اون یه لحظه تو میبینی که لحظه به لحظه عوض میشه این حرفا. اینو می‌خواستم بگم کلا اثر یک سری جاها سورپرایزم میکرد که اوکی من از تو که هیچ انتظاری ندارم دیگه، خب میتونم حدس بزنم به سمت کجاها میری، میفهمم چیا رو میخوای تکرار کنی، ولی ببینم چطور تکرارش میکنی، چطور دوباره اون مسیر رو طی میکنی، یا میری توی اون unconsciousness، میری تو back of the mind، جریان ذهن چه کوفتیه، اون چه کوفتیه. برین استورم داره. خب برین استورم خب چیز عجیب و غریبی نیست، ولی همین که تو خودش داشت من یه لحظه اینطور بودم که ایول، مثلا دوباره یادآورم شد واسم که تو چه چیزایی میتونی داشته باشی. و خب داره هم دیگه، نه اینکه اصلا حالا حتما میتونه داشته باشه. یه نکته‌ای که نوشتم اینه که آخرش انگزایتی رو تو آدم بزرگا نشون نمیداد احتمالاً بهتر بود، چون 10 سال پیش که شعور من که نمیرسید، احتمالاً شعور خیلی همون نمیرسیده، ولی اولین سوالی که اون لحظه به ذهنم رسید اصلا درجا واسم کلیک کرد اون رو نشون داد. اینطوری بودم که چرا تمام آدمای میچری که ما تا الان دیدیم هیچ کدوم احساسات پیچیده نداشتن، چرا الان یهو دارن؟ یعنی تو میتونی این احساسات پیچیده رو تو نسخه اولم یه جورایی اون پشت مخفی کنی، نشون ندی و اینجا بیشتر روشون مانور بدی، ولی اینجا انگار کل دنیا این احساسات بهش اضافه شده. نبود کلا آدمای میچر هم نداشتن همچین احساساتی رو، که داستان کلی خیلی سطحی و کلیشه‌ایه، ولی خب همین چیزی که داره، یعنی به شکل‌های مختلفی دارن سوار میشن این قضیه. چی تو سرش میگذره این اثر رو جذاب‌تر میکنه، خفن‌تر میکنه، باعث میشه که ما خودمونم یه جوری ریلیت کنیم دیگه. ولی واسه همین چیزی که مطرح بود، نمیدونم اولش گفتم یا نه، اینه که حس میکنم اثر هر چی جلوتر بره، یعنی مثلا خب الان 10 سال گذشته اینساید اوت 2 اومد، 10 سال بعد اگه اینساید اوت 3 بیاد 4 بیاد، حس میکنم هر چی جلوتر بره مخاطباش رو بیشتر تقسیم میکنه و کنار میذاره، به خاطر اینکه چقدر تو بیشتر میتونی درکش کنی و باهاش ریلیت کنی، متوجه بشی یک سری احساسات به خصوص رو، یا چقدر هنرمندانه و قشنگ میتونه اون رو خود اثر به تو نشون بده که متوجه بشی، هم با تصویر هم با دیالوگ، به خاطر اینکه یادم دام بسفاکی و اون تو همه چی خاموش شده.
و خب هر کسی یه تجربه تو زندگیش داره، هر کسی یه برداشتی میکنه و هی تاثیرگذاریش شاید کمتر بشه، هرچی باید پیچیده‌تر بشه. شاید اگه درست کار در نیارن، من نمیگم هرچی مثلا یه چیزی میچرتر بشه بورینگ تر میشه، هرچند که آره یه سری جاها اون میتونه اون حالت آفنتیک توره رو تو خودش داشته باشه، ولی حرفم اینه که اون فاز اینر چایلدت رو کنار گذاشتنی که اثر نسخه یک داره، خب یه چیز دیگه است دیگه. خب به هر کسی بگی میفهمه چه خبره، اصلا بهش بگی درجا اشکش در میاد. اینر چایلد. اینجا هم باز دوباره نوشتم بزرگترین مشکل اینه که خیلی سریعه و برای جا دادن کلی چیز تو خودش انقدر سریعه که خب فرصت نفس کشیدن نمیده و اون لحظه هم که میده تو اینجوری که یو وات د فاک. اصلا به خصوص که ما وقتی داشتیم انیمیشن رو میدیدیم کلی پاز میکردیم، یعنی من اینجا پاز میکردم میگفتم مرشاد فلانی فلانی فلانی، اینجا اینه و راجبش صحبت میکردیم که آقا روند فکری باید اینطوری باشه، پس اصلا مسیر دیگه اینه میتونه بره جز این، یا اینکه چطور میتونه منو مثلا سورپرایز کنه. آقا سورپرایز می. و ما پاز که میکردیم به خاطر اینکه ذهنمون درگیر این بود که آقا مغز چطوری کار میکنه، ما چی بلدیم، ما خودمون چی میدونیم در رابطه با چه بدونم اون مسیر فکری ناخودآگاه، این اون بلوغ، میچر شدن، این حرفا. میگفتیم که اوکی مثلا بذار فکر کنیم با مسیر فیلم ممکنه چی بشه چی نشه، ولی به محض اینکه انیمیشن تموم شد ما میگم مثلا یه سری که من پاره شدم از خنده، یعنی صندلی رفته بود این عقب داشتم لیترالی می ویدیو گیم کاراکتر پیکسلش کمتره، شطرنجی گلیچ میزنه. لحظاتی داشت که قطعا خوش گذشته، ولی به محض اینکه تموم شد قشنگ اینطوری بودیم که آقا وات مثلا ببینم چرا یعنی خوش گذشت. یه جایی مثلا اومد احساسی میکنم اینطوری ببینم که نه، یعنی همون لحظه سریع اومدم بیرون. راه حل زیاد میشه داد که چطور میشد فیکس کرد این قضیه رو، ولی خب اون هدفی که داشتن که فعلا نمیخوام زیر سوال ببرم. همین کاری که کردن و دارم بهتون میگم که حالا به نظر من چطور این اشتباه کردن. یه سری جاهایی که اصلا مشخصه به نظر منی وجود نداره، ابجکتیولی سرعتی که این اثر داره، پیسینگی که داره، اصلا کافیه ادیتور باشی، یعنی قشنگ میدونید یه نفر ادیت زده باشه میدونه. خب سرعت خنده یه جا احساسیه، آهنگ غم انگیز بدون کپی رایت سرعتش هم بذار کم کنم یه سر نمیشه دیگه. آها یه چیز مهمی که نمیشتم خدا رو شو یادم نرفت، انیمیشن و استایل و چیزی که مد نظر منه، فرصتی که داره کارتونی تر باشه تا فیسبوکی یا سینماتیک دیگه. واقعا حالم به هم میخوره از اینکه میبینم دیزنی و پیکسار 300-400 میلیون اینقدر بودجه میذارن و یه سری اثرایی بدن که 90%شون 90% خیلی بی‌رحمیه ولی میکسه، یعنی واقعا چرا حیف اون بودجه نیست، خیلی کارهای خلاقانه تر و خفن تر میتونی بکنی. ولی خب نه. حالا چرا اینو میگم؟ ما داشتیم تو دیسکورد راجع به این صحبت میکردیم که راجع به فیلمنامه اثر و مثلا همچین چیزی برای انیمیشنه، تو سینما بخوای همچین چیزی رو به تصویر بکشی که تو مغز طرف مثلا چی میگذره، یه سری جا باید ژانر عوض کنی، بری سمت سورئال شدن و یه سری شکل عجیب و غریبی به خودش میگیره، ولی قشنگ اثر در آورده. حالا یه کار دیگه ای که میتونه بکنه اینه که چون از پی او وی رایلی ما خیلی چیزا رو میبینیم، تو مغزش چی میگذره، میتونه تریپی تر باشه، میتونه آرت استایل عوض کنه، میتونه افکت های مختلف داشته باشه به نسبت بازه های زمانی مختلفی که توی زندگیش هست. یه جایی انیمه زیاد میدیده، همه چی واسهش رنگی و گوگلی تر و یا سیاه سفید سامورایی طوریه. یه جاهایی چه بدونم چیزای خشن مثلا تجربه کرده، همه چی پر از انفجار و خشونت و قرمزه. خیلی خوب با رنگ و اون تغییر آرت استایل میتونست بازی کنه به نظرم، که اصلا همچین کاریو نمیکنه. یه چوسه دیگه چه بدونم اون کارگیر ویدیو گیمی که داره پیکسلش کم گلیچ میزنه. یه کارگیری هستش که از اون کارتونی که بچگی‌ها میدیده دو بعدی، افکت هم حالت دو بعدی داره، ولی اون چیزی که من تو ذهنم تصور میکنم مثلا همین الان جوری که من تو مغزم دارم چیزا رو میبینم که اونو به تصویر کشه 10/10 انیمیشن پسر جان. ولی آره اگه بخوام بگم مثلا چطور اینساید اوت 3 میتونه بازم سوار بشه روی این چیزایی که الان داره، بیشترین چیزی که ازش تقاضا دارم همینه، بیا نشون بده که چطور آدما ببین همون چیزی که میبینن ویژوال، خب
مهمترین چیزیه که میتونی باشه ور بری تو یک سری بازه‌های زمانی مختلف چقدر میتونه متفاوت باشه و دنیا رو متفاوت میبینن و صرفا متفاوت فکر نمیکنن یا واکنش نشون بدن. خارج‌تر از اون فضایی که ساختی، برو تو با درون مغز کار داری دیگه. نیازی نیست اون دنیای بیرونی رو آرت استایلش رو عوض کنی که مثلا کاری که جینکس میکنه دیگه. و آرکین یه بار دیگه بحث آرکین شد، تا نیم ساعت راجع به آرکین صحبت نکردیم. برام چی نوشتم تو همون بخش انیمیشن استایل نوشتم برای من عجیبه یه جوریه وقتی ویژوالی یه چیز رو اینقدر خیلی خوب نشون دادی بازم دیالوگ داری خیلی ساده مستقیم میگی که اینجا اینه. دوباره به این اشاره کردم که خب اینر چایلد هنوز یه چیز دیگه است، مخاطبا رو هی جداتر میکنه، چیز دیگه ای نمونده. یه بخش اسپویلر توری گذاشتم، حالا تا الانم که احتمالاً از این پشت اسپویل شدید. تا الان اگه نگفتم اسپویلر به خاطر اینکه تمام چیزایی که راجبشون صحبت کردم چیزای سطحیه که تو تریلر هم میبینید. الان میخوام یک سری جای کوچیکش رو به خصوص اشاره کنم. اگه دوست نداشتید بشنوید ویدیو رو ببندید. هرچند که من همیشه در نظر میگیرم واسه فرست ایمپرشنا اثر رو دیدید، تجربه کردید و بعد ویدیو منو میبینید. من خودم هم آزاد میذارم که آقا هرچی تو ذهنم بوده بگم، نه اینکه کلی گویی کنم یا معرفی. اون بخشی که یهو از خواب پا میشه همه چی عوض میشه و باید اون مسیر دیولپ رو دوباره طی کنه، یا اینکه همه احساسات چقدر بیشتر شدت دارن اوور ریاکت میکنه و کلا این بخش های این شکلی نیازی نیست واقعا همشون رو بگم چون 5 6 تا نوشتم. بخشای این شکلی که داره یک سری جاها و مثلا شاید حالا ما اون تجربه رو نداشتیم، یعنی مثلا ما به بلوغ که رسیدیم شرایط زندگیمون یه جوری بوده که واکنش هامون با شدت نبوده یا توی بخش به خصوصی با شدت بوده. اون شکلی از خودمون واکنششون ندادیم یا حق نداشتیم مثلا واکنش از خودمون نشون بدیم. میدونید چی میگم؟ اون مثلا جذابه. یعنی اینطوری هم که حتی اگه با همون استراکچر دیزاین یا اینکه آقا سایکولوژی دیگه، یعنی اصلا معلومه که قرار این بشه، تمام سکانس‌های این شکلی که داشت باز بیشتر حس اینو میداد که پشنت، هارتفول، قشنگتره. مثلا چه بدونم بامزه است، یه خنده شیرینی رو لبت میاره یا یه جا میگه هه هه اینطوریه اونطوریه. تمام اون لحظه واسه من جذاب. مثلا اونجایی که میخواد فیت این کنه و با اون دوست قدیمیش فاصله بگیره، صرف این نیستش که تو چطور جا بگیری، بحث اینه که آیا سلیقش واقعا داره عوض میشه یا داره به خودش دروغ میگه، چطور اون فاصله گرفتن از اون آدم میگه. رو خیلی چیزای بیشتری میتونه سوار بشه، رو خیلی چیزای بیشتری میتونه سوار بشه، ولی همون سطح ریزی که فعلا تو خودش به عنوان کسی که تینیجره تازه وارد بلوغ شده، رایلی الان از اکثر کسایی که تو کل شو هست یا خیلی اگر که میشناسم میچرتره. چون اصلا تو خودت چطور واکنش میگی نسبت به این که تغییر پیدا کردی. یه جایی به خودت میای میبینی انقدر عوض شدی، میگی من واقعا اینم، تصویری که از خودم ساختم واقعا هم چیزی هستم، چطور میتونم به اون تصویر نزدیک بشم. و داری هی دیولپ میکنی خودتو، یه مسیر بالا پایین مستقیم نه پیچیده و تو هم و گره خورده ای رو طی میکنی که باید باز بشه و خیلی موقع هم نمیشه. حالا برای اینکه این داستان مثلا نتیجه داشته باشه، خب اون گره یه مقدار باز میشه، سریع اون چه میگن انگزایتی میپذیره که ما باید کنار هم باشیم. این هویت ها، نه من احمقم، نه من باهوشم، همه اینا رو با هم بذارم اون بهش چیز کنه و همه خاطره هاست که اون آدم رو میسازه. این حرفا با چیزای جا این چه فوتیجی من گذاشتم؟ زن یه ذره بیشتر ادیت بزن، 4 تا بیشتر فوتیج بذار دیگه، من نمیدونم. ولی با چیزای این شکلیش بیشتر میتونست بازی کنه، ولی همون قدی که داشت اوکی بود. یعنی واسه من اونقدی قابل توجه بود که اینجا نوشتم. بیشتر چیزی که لذت بخش بود اینو دیگه همونجوری گفتم دیگه، نمیدونم چرا گذاشتم تو اسپویلر. همون شخصیت ویدیو گیمی بود که گلیچم میخورد واقعا. و بیشتر چیزی که ایمپرسم کرد هم اندینگش بود که آقا این تینیجر چطور از همه میچر تره، که البته جلوتر گفتم اثر میچر تریه ولی تاثیرش کمتر ایمپکت میذاره. که خب دوست ندارم بحث دارم سمت این که همینه دیگه، وقتی آدم میچر میشه همه چی بورینگ تره. اتفاقا این یک از چیزی که نوشتم اینو باید بهش اشاره کنم. مثلا یه چیزی که دوست داشتم اینجوری که دارک سیکرت، بعد مثلا من فرشو کثیف کردم،
خب تهش اینه ما یک سری چیزا رو خیلی بزرگ میکنیم یا خیلی کوچیک و برای همین میگم دوست ندارم بحث بکنم سمت اینکه خب منطقیه دیگه هر چی میچرتر میشی اون چیزها بورینگ تر میشه. نه خب ما وقتی بچه‌ایم همه چیز اونقدر لذت بخشه یا بزرگش میکنیم که هم ممکنه 20 سال هانتمون کنه که وای من فلانجا تو خونه فلانی فرش فلانی رو کثیف کردم که نایس تاچ، در این حال فاک یو چرا حالم به هم میخوره از این فرمول مارولی که بعد تیتراژ ادامه دارد. ولی خب اوکی بود دیگه، حالا چی بگم. و یه چیز دیگه خیلی مهم که خب این دیگه باید تو بخش اسپویلر میبود و دوست داشتم اینه که هورمون ها و احساسات تا یه جا تو رو کنترل میکنن ولی از یه جا به بعد تو باید اونا رو کنترل کنی و اونا هم باهات کنار بیان تا اون حس مد نظر رو بگیری. خیلی جا هستن که ما میگیم من میخوام خوشحال باشم ولی نمیشی دیگه، برعکس ناراحت میشی. و این به نظرم میتونه چیزی باشه که اینساید اوت 3 میتونه باهاش ور بره. احساسات ما، هورمون، هر چی که هست با ما را نمیان و درگیر یک سری چیزای پیچیده‌ای میشیم که میگه من میخوام خوشحال باشم، برعکس ناراحتی، کاملا درگیر چیزای عجیب و غریبی میشه که تو رو به سمت مثلا دپرشن ممکنه هول بده و اون دپرشنه چطور بهش عادت میکنی، چطور میتونه جذاب باشه، کجا سخته، چطور ازش میای بیرون و به شکل دیگه میتونه جذابیت خودش رو حفظ کنه و هنوزم به نظرم میتونه کودکانه باشه. خیلی راه داره، خیلی اصلا هر کاری بگی میتونه بکنه، چیز دیگه نیم. یعنی واقعا هست یه سری چیزای جزئی یا کلی تر که بخوام روش دست بذارم ولی همینقدر که صحبت کردم راجع بهش به نظرم رسونده این مطلب رو که یک سری جاها نه، یک سری جاها آره، یک سری جاها خیلی آره، همش رو تو خودش داره و همون اولش ما اثر رو شروع کردیم گفتیم آقا این اصلا کنات میس، نمیتونه میس بده. خب از بس اون کور قضیه خوبه، مثلا توی ذهن طرف چی میگذره، سایکولوژی قضیه و یه سری جاها میتونه خوب پیش بره که کافیه هر 10 سال اینا ریسرچ کنن رو آدما و بر اساس چیزی که مثلا اونجا نوشته شده خط به خط استراکچری برن جلو که خب یه جایی بالاخره لذتش گرفته میشه ولی هر 10 سال یه بار شاید حال بده دیگه، چرا که نه. چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. این حرفا نظر شما چی بود؟ اگر که تو کامنت های یوتیوب پاک میشد، من پاک نمیکنم، فوش داشته باشه اتوماتیک پاک میشه، اون یه بحث دیگه است، ولی دیسکورد تلگرام این برابر هست. نظر شما راجع به اثر چیه؟ ممکنه یه سری چیزا رو من کچ نکرده باشم، متوجه نشده باشم یا بیش از حد دارم بهشون واکنششون میدم. من اوکی ام که یکی بیاد بهم بگه این اثر یه اثر تروپ شکنه، شاهکار فوق العاده است و تو متوجه نشدی و به محض متوجه شدن یه چیز بیشتری یاد میگیرم که از این به بعد بیشتر حواسم بهش جمع میکنم، چرا که نه. اگه که به فراموشی سپرده نشن توسط چیزایی که این توه. همین، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.